و طبیعی است که انسان میخواهد بوی باشد، ثروتمند باشد. این یک چیزی مقرری است داملا. و شریعت اسلام چی میگوید؟ آیا انسان بوی باشد خوب، ثروتمند باشد، یا اینکه کمبغل باشد؟ یک مثال دیگر رو نیز تاکید میکنم گفته گذارید، چون که بعضی حدیث ها رو ما شنیدیم که میگویند که کمبغل زودتر به بهشت میرود. همین یک مفصل میکرد. خب مسئله بوی بودن مسلمان بهتر یا کمبغل بودن مسلمان بهتر، پیامبر صلی الله علیه و سلم در اون حدیثی که عمرو بن العاص رضی الله عنه روایت کردن گفتن که نعم المال الصالح للمرء الصالح، چگونه هم مال پاک برای مرد صالح خوب است. مال پاک باشد چه خیلی هم به شخص صالح زیبنده است. پولی حلال به شخص صالح. شخص صالح اون پول را الکی به گناه صرف نمی کند، به فسادکاری در روی زمین صرف نمی کند. اون مال را به نفع اسلام، به نفع مسلمان ها صرف می کند. از اون مال دیگرها بهره می برند. چه خیلی هم مال پاک به شخص صالح خوب است. این حدیث دلالت می کند که مسلمانی که صالح است، صاحبی پول و مال حلال باشد، این بهتر است از آن مسلمانی که صالح است و کمبغل است. برای آنکه در حدیث مسلم هم آمده است که ابوذر غفاری روایت میکنند چند نفر از مهاجرهای فقیر، کمبغل، اونایی که از مکه به مدینه آمده بودند، در مدینه کمبغل بودند، مال و ملک ندارند، زندگیشان وزنین بود، اینها به نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم آمده شکایت کردند. ببینید شکایت هم بینید، شکایت از بیپولی، نه از جهتی آنکه ما عذاب کشیده ایستادیم، ما خانه نداریم، ما برق نداریم، ما حیات خوب نداریم، نه. یا رسول الله، برادرهای پولدار ما به درجه های بلند جنت رسیدند، ما باشیم نرسیدیم به اون درجه ها. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که چخیل؟ گفتن که یصلون کما نصلی و یصومون کما نصوم و یتصدقون بفضول اموالهم ولا نتصدق. اونها مثل ما نماز میخوانند، مثل ما روزه میدارن بایها، لیکن اونها صدقه میکنن، ما صدقه نمیکنیم. اونها زکات میدهند، غلام آزاد میکنن، به دولت اسلامی که نو بنیاد شد یاری میکنن با مالشان و به دعاهای پیامبر صلی الله علیه و سلم مشرف میشوند. خیلی که از حضرت عثمان صحبتی گذشته نقل کردیم. لیکن ما از این چیزا محروم هستیم. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت من برای شما چیزایی را تعلیم میدم که آنها را میگذارید و هیچ کس به شما رسیده نمیتونه مگر اون آدمی که مثل شما کرده است. سبحان الله بعد نماز 33 مراتب، الحمدلله 33 مراتب، الله اکبر 33 مراتب. هر قدمی که به مسجد گذاشته میروید و به خانه‌تون برمیگردید صدقه حساب میشه. یک چند عملهای بدنی را ذکر کردن که به مثال صدقه حساب میشه در نزد الله تعالی. حتی با همسرتون معامله خوب میکنید و حق او را ادا میکنید و هم صدقه است گفتن. بعد صحابگان مهاجر رفتند و بعد چند روز گشته آمدند. گفتن یا رسول الله، صحابه های پولدار شنیدند از این حادثه، از این فرمان ها و از این دستور و تعلیمات شما، آنها باخبر شده، آنها هم همین عمل ها را اجرا کردند. بله من یعنی عیناً همین ذکر عبادت هایی که به ما تعلیم داده اونها هم اجرا کرده ایستادند. اضافتا به این در همه راه های خیر اونها دستی دراز دارند، دستی خیرشان سهم دارند. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء، این فضل الله هست به کسی خواهد میدهد. اینجا تعریف کردن پولدارها را، ذلک فضل الله، این فضل الله، کرمی الله، زیادتی الله هست. یعنی اینجا ظلم نکرده است به شما کمبغلا، به آنها زیادتی داده است. یؤتیه من یشاء، ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء، این فضل الله تعالی است به کسی خواهد میدهد. اینجا تعریف کردن. و این چنین در دیگر حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم، اینم در صحیح مسلم است، گفتن که المؤمن القوی خیر و احب الى الله عز وجل من المؤمن الضعیف و فی کل خیر. مؤمنی با قوت از مؤمنی بی قوت بهتر است. احب خیر، او بهتر است، و احب محبوبتر است به الله تعالی از مؤمنی بی قوت.
مؤمنی که کمبغل است، مؤمنی که فایدهش به دیگران نمیرسد، از این مؤمن دیده مؤمنی پرقوت در نزد الله تعالی محبوب و بهتر است و فی کلین خیر، لیکن در تمام مؤمن ها خیر است. خواه مؤمنی پرقوت باشد، خواه مؤمنی بی قوت، در همه آنها خیر است. بعد گفتن که احرص علی ما ینفعک، هر کاری که به فایده‌ات هست، خواه فایده دینی دنیوی، حریص باش. بله. کاری که برای تو فایده میبرد حریص باش. واستعن بالله، از الله تعالی یاری پرس. ولا تعجز، ناتوان نشو. ناتوان نشو. و اگر رفتو به سرت یگان ناخوشی بیاید، کارت آمد نکند، نگو که لو انی فعلتو کان کذا و کذا، اگر این خیلی میکردم این خیلی میشد، این خیلی میکردم این خیلی نمیشد، نگویو. فإن لو تفتحو عمل الشیطان، لو کلمه اگر عمل شیطان نمیشد، اگر این خیلی نمیکردم این خیلی میشد، اگر این خیلی نمیکردم بانکرات نمیشدم، نگو، بلکه گو که قدر الله و ما شاء فعل، تقدیر الله تعالی بوده است، هر چیزی که خواست کرد. این بعدی حادثه. اصلا پیامبر صلی الله علیه و آله در ابتدا گفتن که احرص علی ما ینفعک، هر کاری که به فایده تو است حریص باش. واستعن بالله، از الله تعالی یاری پرس در همون کار. ولا تعجز، یعنی ناتوان نشو، تنبل نشو، حرکت کن. گفتن اگر همین گفته ها، اگر در کدام تاجر، در کدام، این نه فقط امروزه صحبت به تاجرها، برای تمام ساحه ها، خواه چوپان هست، خواه دهقان هست، خواه صناعت و زواد دارد، ساختمان چی هست، فرق ندارد. اگر همین دو صفت در او یافت شود، و البته شخصی موفق، یعنی متخصصی، یعنی پرقوتی متخصصی و همچنین امانت نگهداری.